نام خداوند یکتا، با عرض سلام بر شما بیننده های عزیز افغان نیوز. به برنامه کاوش خبردا خوش آمدید. قرار است که نشست استانبول در 2 نوامبر سال جاری در ترکیه برگزار شود و در این نشست روی تقویت همکاری های منطقوی و برداشتن گام ها به خاطر حل مشکلات منطقوی تبادل نظر صورت خواهد گرفت. و یک بار دیگر بعد از چند هفته حملات انتحاری در چند شهر کشور صورت گرفت. این موضوع را من مصطفی فیضی را با مهمانان گرامی خاطر یک عبدالباری آرز تحلیلگر مسائل سیاسی، محمد اسحاق ادمر تحلیلگر مسائل سیاسی و دکتر ظهیر سعادت عضو ولسی جرگه به بحث میگیریم. مهمانان گرامی سلام بر شما و برنامه ما خوش آمدید. آقای آرز میخوایم با شما آغاز کنیم. ارزیابی شما از کنفرانس استانبول چیست؟ اجازه بدید ما یک کمک توضیح در ارتباط به مقایسه کنفرانس بن و استانبول البته با برداشت که ما دارم توضیح کنم. کنفرانس بن طوری که شما پیشتر اشاره کردین یک کنفرانس منطقوی است در مورد حل منازعه افغانستان. در حقیقت کنفرانس بن و استانبول دو روی یک سکه است، منتها متفاوت. کنفرانس استانبول جهت منطقوی و خارجی یا یک توافق منطقوی در مورد موضوع افغانستان مورد بحث و بررسی قرار میگیره، در حالی که در کنفرانس بن از نیروهای داخلی صحبت است و کنفرانس بین المللی است، ولی هدف یا تارگت در هر دویش حل مسئله افغانستان است. در کنفرانس استانبول محوریت کشورهای منطقه را تشکیل میدن تا به یک توافق در مورد افغانستان دست یابد، در حالی که در کنفرانس بن محوریت نیروهای متخاصم داخلی را چیز میکنن، تشکیل میدن. بیشتر کنفرانس استانبول دارای اهمیت به این خاطر است که هر قدر اگر نیروهای داخلی دولت افغانستان با مخالفین داخلی مذاکره شوند و توافقاتی را هم حاصل کنند تا که امو بستر منطقوی برای صلح آماده نگردد، این توافقات داخلی یک جهت قضیه را تمثیل میکنن، ولی در مجموع دست یافتن به صلح عمومی در کشور ناممکن به نظر میرسه. با او خاطر باید کشورهای همسایه، البته کشورهای بزرگ غربی به این متوجه شدند که باید دور یک میز جمع شوند در استانبول، البته در ارتباطات به پرابلم‌های خود، منافع خود، ارزش‌های خود، پیشنهادهای خود در مورد افغانستان را مورد بحث و بررسی قرار بدن. متاسفانه بگوییم که همان طوری که یکی دو ماه قبل ارزوی مردم افغانستان و شوق و علاقهش به کنفرانس بن بیشتر بود، نشرات آخری یا حتی امروزی طوری میرسانند که در کنفرانس بن که اساسش موضوع کشورهای منطقه را تشکیل میدن، پاکستان به علاقه نشان داد که خود تشویش آفرین هستند و نتایج کنفرانس زیر سوال گرفته میتونند. تشکر آقای آرز، به شما برمیگردیم. آقای ادمر، کنفرانس استانبول قرار است که به خاطر تقویت همکاری میان کشورهای منطقه و حل مشکلات کشورهای منطقه برگزار شود. چه فکر میکنید در این کنفرانس تا چه اندازه مشکلات منطقوی حل خواهد شد؟ تشکر. با سلام به شما مهمان و بیننده. ببین، کنفرانس استانبول یک کنفرانس منطقوی است. معمولا کشورهایی که همسایه افغانستان هستند به این کنفرانس دعوت شدند که در پولیش کشور عربستان سعودی و امارات عربی متحده و دیگر بعضی کشورها دیگه هستند. هدف از این کنفرانس
آوردن آجندای قضیه افغانستان است به سطح منطقه. یک فرقی که کنفرانس استانبول از دیگر کنفرانس ها داره ای که امروز جهان به این معتقد شده و کشورهای منطقه به این معتقد شدن که مسئله افغانستان باید در صدر آجندای منطقوی قرار بگیره. یک طرف قضیه و دوی که اعتماد سازی بین کشورهای منطقه است. من فکر میکنم تا امروز در طول چند سال گذشته کشورهای منطقه دید مشترک در قبال قضیه افغانستان نداشتند و قضیه افغانستان بیشتر مربوط میشد به مسائل داخلی خود افغانا. اینطور فکر میکردن گویا مشکلاتی که ناشی از جنگ در افغانستان است مربوط به خود افغان است، در داخل افغانا بود خارجی نداره. ولی امروز با دایر شدن امی کنفرانس منطقه کشورهای منطقه به این قانع میشن که اینا قضیه افغانستان در او بوده که در بود منطقوی است ببینن. ولی کشورهای منطقه واقعا میخوان به خاطر حل مشکل افغانستان در این کنفرانس کار کنند. یک قسمی که ما گفتیم اعتماد سازی به این معنا اعتماد سازی تنها آوردن اعتماد نیست. اعتماد سازی به معنای است که اون داد و گرفت های تجارتی هم است، مواصلات هم است، ترانسپورت هم است، همکاری های بین کشورها است، چی در سایه امنیت مثلا مبارزه بر ضد تروریسم. این در آجندای مجلس است که تمام کشورهای منطقه باید در این راستا جدوجهد بکنن و کمک بکنن و همین قسم آوردن امنیت است در منطقه. شما ببینید تنها بود قضیه افغانستان مربوط به امنیت افغانستان نیست. آهسته آهسته شما ببینید هند شامل از او است، پاکستان شامل از او است، ایران شامل از او است، کشورهای همسایه بالاخره متاثر از این قضا میشن. به نظر ما بهترین موقعیت است بر افغانا تا بتانن افغانا آجندای را یا به مجلس پیشکش بکنن که به حساب همکاری کشورهایی که در منطقه موجود هستند این را جذب بکنه و تعهد کشورهایی که در منطقه هستند و به نحو از آنها مربوط به قضایای افغانستان هستند اینا را همکاریاش اعتمادش همکاریش جذب بکنه. تشکر آقای حتمن. دکتر صاحب بعضی از تحلیلگران به این عقیده هستند بدون طرح امکان ندارد که بعضی از کشورهای همسایه به خصوص ایران و پاکستان در امور داخلی افغانستان یعنی دست درازی نکند. چه فکر میکنید؟ آیا در این کنفرانس چنین طرح به تصویب خواهد رسید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت بینندگان تلویزیون افغان و میهمانان گرامی. ما بیم اگر دقیق‌تر متوجه شیم اجزا یا دولت هایی که در کنفرانس استانبول دعوت هستند یعنی سیاست هایشون هم مشخص است، در گذشته هم مشخص بود، در این اواخر هم مشخص است. چه کسایی که حکومت هایی که در جزئی از این کنفرانس هستند یعنی من فکر نکنم در وقتی که در کنفرانس استانبول اشتراک میکنن تغییر پالیسی بتن و بگن خب بالا ما به خاطر منافع افغانستان از امو منافع ملی خود میگذاریم و روی آوردن امنیت و بازسازی در افغانستان فکر میکنیم. چرا کسایی که دنبال یک هدف و برنامه هستند بخصوص در رابطه با قضیه افغانستان و امنیت افغانستان اونا هیچگاه نه تنها به کنفرانس استانبول کنفرانس های دیگه هم دایر شود. من فکر نکنم که واقعا همکار باشن و مردم ما این توقع را داشته باشن که بعد از کنفرانس استانبول ما بالاخره دست ما به جای خود رسید و صاحب امنیت خود شدیم و بالاخره از این حالت سردرگمی بیرون خواهد شدیم. این علت چیست؟ ببخشید این به خاطر از است که اونا شاید در فای دیپلماتیک گفته شود که بله ما همکار هستیم مثل از که در کنفرانس های گذشته گفته شد و نفذ کنفرانس استانبول بیشتر به کشورهای دیگه مربوط باشن نسبت بر افغانستان همونطوری که در بخش تجارتشان در بخش مواصلاتشان مخابراتشان و چیزهای دیگری. اما ما فکر نکنم که مردم ما یا حکومت ما در مجموع از این کنفرانس استانبول یک توقعی داشته باشن که توقع مثبت. اما یک کنفرانس است بالاخره روی کاغذ وعده و وعید صورت خواهد گرفت. چرا کشورهایی که در قضیه افغانستان داخل هستند اونا دنبال یک هدف استراتژیک هستند و هیچ کاری نمیخواند از هدفشان برگشت کنند. مثلا شما با گفتارهای پرزیدنت مشرف روز دیگر دیدین که گفت که چه ما باشیم چه هر کسی رهبر حکومت دولت پاکستان باشه باید دنبال منافع ملی پاکستان بگرده
و از همین وضعیت فعلی افغانستان باید تو استفاده بکنه و حتی بعد از بیرون شدن نیروهای خارجی از افغانستان در 2014 باید اینا استفاده بکنن. وقتی که یک کسی که یک مدت یا یک دوره رئیس جمهور یک کشور بوده و حالا هم که میخواد کاندید همان کشور باشه، پس چطور میتونه که از اون برنامه پلان و اهدافی که در منطقه دارن بخصوص در افغانستان دارن به خاطر یک کنفرانس از او صرف نظر بکنن و باز بیان یک تعهد دوباره بسپارن به خاطر آوردن ثبات و امنیت در افغانستان. دکتر صاحب شما گفتین مردم افغانستان، دولت افغانستان نمیتونه توقع مثبت از این کنفرانس داشته باشد. در صورتی که توقع مثبت مردم افغانستان و دولت افغانستان از این کنفرانس نداشته باشد، پس نیاز به تدویر همچین کنفرانس چی است؟ ما فکر کنم کنفرانس ها، خصوصا کنفرانس های منطقوی که در کشورهای همسایه مدخل باشند، به یک حالت نتیجه بخش خواهد بود که واقعا جامعه جهانی بخصوص شورای امنیت سازمان ملل جدیتر به اونا برخورد بکنه. اونا باید امو آسیب شناسی را دقیقتر محاسبه بکنن، ببینن چه کسایی در قضیه افغانستان دخیل هستند. به این شکل نیست که میفهمند چه کسایی در قضیه افغانستان دخیل هستند، کدام کشورها میخوان تروریسم رشد بدن، کدام کشورها تروریسم تربیه میکنن و به افغانستان میفرستن، اما هیچ گاهی او جدیتی را که باید بخرج بتن بخرج ندادن. به مو خاطر هم است که هیچ گاهی از کنفرانس ها ما نتیجه مثبت گرفتن نمیتونیم. آیا در این کنفرانسی که قرار است برگزار شود باز هم شورای امنیت سازمان ملل متحد به گفته شما آنقدر جدی نخواهد بود؟ فکر نکنم که به او جدیت، اگر جدی می بود خود این مدت 10 سال بعد یک نتیجه خوب حداقل ما به دست می داشتیم. شما فکر نمیکنید که سازمان ملل خبر نداره که مرکز القاعده و تروریسم در کجاست، در کجا تربیه میشن؟ حتی چند روز پیش شما دیدید که یکی از افراد طالبان در BBC مسایره داشتن که ما توسط استخبارات پاکستان و نظامیه پاکستان ترین میشیم در یک جایی که از یک جای بسیار پنهانی و باز دوباره استخدام میشیم به افغانستان. هیچ عکس عملی کس نشان نمیده. همین مدارس هایی که انتحاری صادر میکنن آیا نمیفهمن که مرکز مدارس ها و تربیه افراد در کجا هستند؟ میفهمن، اما چرا عمل نمیکنن؟ خب دیپلماسی پاکستان به حد قوی است که خودشان متضرر نشان میدن نسبت به افغانستان. شما دیدین که بارها اونا در صحبتایشان گفتین که نسبت به افغانستان ما در خط مقدم جبهه هستیم، ما خودمون از تروریسم آسیب پذیر هستیم، اما طوری را طراحی مهندسی میکنن که به جهان نشان بدن خب نه تنها افغانستان بلکه ما در قضیه متضرر شدیم به خاطر از این. والا ببینین که طالبایی که در سرحدات پاکستان و در داخل پاکستان فعالیت میکنه هیچ ضرری بر ساختار اجتماعی، ساختار سیاسی، نظامی پاکستان نداره، فقط در یک قسمتی از گوشه از یک چند انفجار نشان میدن و دنیا را متقاعد بسازن که نه تنها در افغانستان انفجار است بلکه در خاک ما انفجار است و این طالبا از کنترل ما بیرون هستند. اگر واقعا جامعه جهانی بخواد بالای پاکستان فشار بیاره، ما مطمئن هستیم در ظرف یک هفته میتونه حتی نه تنها در افغانستان در منطقه باید ثبات حاکم باشه. تشکر دکتر صاحب. آقای عارض، آیا این نشست میتواند نقش ملموس را در آوردن صلح افغانستان بازی کند تا آخر؟ بله، ما اول به سخنان یاتمر صاحب یک اشاره میکنم. اونا گفتن که موضوع افغانستان منطقوی است. ما کاملا موافق هستم و یقینا این هم با مو موضوع میمانه که رئیس جمهور ما دولت ما سالها داد میزد که ترینینگ ها و تجهیز آن طرف سرحد است کسی نمیپذیرفت. 9 سال 10 سال بعد پذیرفتن. در این رابطه هم مراجع مسئول افغانستان و سیاسیون افغانستان داد زدن از اول که هیچ مذاکره داخلی کتی طالبا، کتی حکمتیار، کتی حقانی و دیگه به تنهایی نتیجه نخواهد داد به خاطر از اینکه موضوع منطقوی است. بالاخره جهان به این نتیجه رسید که واقعا موضوع منطقوی است. با مخاطر کنفرانس استانبول تحریزی شد. اینا عرض مطلب در اینجا است که پیشتر وکیل صاحب هم اشاره کردن که اینطور کنفرانس ها هیچ کس از کشورهای همسایه به کلی معلوم است که مداخله داره و یا از منافع خود نمیگذارن. اصل راه مطلب هم در همینجا است. کنفرانس بون به این منظور تشکیل شده که تا اینمی کشورها منافع خود، طرح خود، مشکلات خود علما به بررسی بگیرن و یک رای حلی برش دریافت شد و این کل مردم افغانستان معتقد است.
که پاکستان یک سلسله خواسته هایی دارن و اگر این کنفرانس باشه اگر دیگه از او منافی خود نمیگردن. اما این باید امی خواسته های خود در یک چوکات، در یک تحلیل منطق به این کنفرانس هر کدامی از یا نه تنها پاکستان. شما میفهمین که در کنفرانس هندوستان هم اخیرا دعوت شد و هم اشتراک دارن و هندوستان، پاکستان، چین، کشورهای شمالی افغانستان موضوع گیری های خود، تکلیف های که از این ناحیه متوجه از این هستند، در ارتباط به تجارتشان و دیپلماسیشان در منطقه با یکدیگر همه باید به صراحت مطرح شود و تا وقتی که ما به این نتیجه رسیدیم که موضوع منطقوی است، تا که منطقه با هم تفاهم نکنه حل ناممکن میشه. به او خاطر بالعکس ما به یک عقیده هستم که کنفرانس بن استانبول اهمیت نهایت زیادی داره، ولی اگر از او قدرت‌های بزرگ یقینا بخواین که بهره برداری منطقی و اصولی بکنن. چه فکر میکنه آقای آرس؟ آیا واقعا قدرت‌های بزرگ میخوان از این بهره برداری منطقه‌ای و جهانی کنن؟ نه سرزمی. اینان شما ببینین که یک روشنی، یک قضیه از جرس تا امروز همین که کنفرانس بن نزدیک شد یک موضوع دیگه در روشنی قرار داده شد. شما دیروز دیدین که سفیر انگلستان به صراحت گفتن که اگر امریکا سر پاکستان حمله کنن ما در جوارش نیستیم. این هم تاثیر کنفرانس بن است که او در شرف وقوع است و اینطور صحبتی باید شود. آدم با همو پشت قضیه و بررسی پشت قضیه رسانده میشن و ما از قبل هم به یک عقیده بودیم که پاکستان کشوری نیست که در برابر تمام غرب به ستیزجویی بپردازن و به چنان اطمینان پالیسی منفی خود پیش ببرن که نه از امریکا بترسن، نه از انگلیس، نه از روس، نه از فرانسه و نه از همسایه ها. این ممکن نیست. این امروز روشن شد که در عقب حمایت کننده هایی دارن و اونا هم استراتژی ها و خواسته هایی دارن. شما ببینین امیان کابل قربانی یک جال استخباراتی غربی و شرقی گشته. مردم ما در نهایت مظلومیت قرار گرفته است. این امروز شما خبر شنیدین که آلمان یک دستگاهی را مربوط به ISI پاکستان کشف کردن و پیدا کرد که از 2002 تا امروز تمامی مکالمات تلفنی با خانه ها، با وزارت خارجه در آلمان، با کلی ازیا تحت کنترل و بررسی ISI پاکستان قرار داشتند. آقای شما گفتین فعلا کشورهای بزرگ جهان با هم در تفاهم نیستن و بالاخره نمیخوان یا تفاهم با هم ندارن. در صورتی که کشورها با هم تفاهم نداشته باشند آیا امکان دارد که همچون کنفرانس ها مشکلات افغانستان حل بسازن؟ بله میتونن. این خودش یک قدم پیشرفت است. امی که منافع روشن میشن و تفاوت ها به روشنی کشانیده میشه، این خودش یک پیشرفت است. یک دفعه خواسته ها و تارگت ها برملا شود از هر کشوری که دارن، ما بحث بگیرن و از امو تارگت خود دفاع بکنن. خواسته هایشان منطقی، تجارتی، علمی و سیاسی باشن و در قدم بعدی در جستجوی حل و نزدیک شدن این اهداف دور با هم در گذشت منیجمنت حکم میکنن. در گذشت یک چیزی باید بیت چیزی باید بگیرن. تمام منطقه که در افغانستان داخل هستند باید در یک گذشت قرار بگیرن، بعضی منافع خود به دست بیارن. ولی کشورهای پاکستان کشورهای همسایه به خصوص ایران و پاکستان حاضر خواهد شد که از منافع خود در افغانستان بگذرد؟ نه خیر، هیچ کشوری حاضر نیست که از منافع خود. امریکا هم حاضر نیست، فرانسه هم حاضر نیست، جرمنی هم حاضر نیست، هیچ کشوری حاضر نیست که از منافع خود. ولی ما به شما عرض کردم که منافع از یا باید تشریح شود، در روشنی قرار بگیرد تا راه حل برای زو یافت شود. منافع کشورها با هم در یک مقایسه نسبی قرار بگیرن و ضمن منافع افغانستان هم
در نظر گرفته شوند و ضمناً منافع اصلی افغانستان که رسیدن به صلح است هم یک راه گشایی شود. تشکر آقای رئیس. آقای اتمر، بعد از کنفرانس استانبول که در ترکیه برگزار می شود قرار است کنفرانس بن برگزار شود. تاثیرات کنفرانس استانبول برای کنفرانس بن چه خواهد بود؟ ببینید قسمی که گفته میشه کنفرانس بن بیشتر تمرکز روی همکاری های بین‌المللی از سال 2014 تا سال 2024 است که برای یک استراتژی یا راهبرد باشه که افغان ها چطور بتانن مسئولیت های امنیتی را به دوش بگیرن بدون کمک قوای بین‌المللی. ولی کنفرانس استانبول که در 2 نوامبر دایر میشه این یک کنفرانس منطقوی است در کشورهای همسایه افغانستان، ولی در بن از 90 کشور وزیرای خارجه 90 کشور دو اشتراک میکنن و دو تعهد طویل المدت جامعه جهانی با افغانستان و همچنین مسئله انتقال مسئولیت هاست. آقای اتمر، سخنان خود بعد از خبر ادامه بدید. بینندگان محترم، بعد از خبر دوباره در خدمت شما برمیگردیم. باز هم خوش آمدید بینندگان محترم. آقای اتمر، آیا ممکن است که ایران و پاکستان موقف خود را در قبال افغانستان تغییر بدهد آن هم در این کنفرانس یا خیر؟ یک اضافه که میکنم است که کنفرانس بن یک کنفرانس فندریزینگ نیست، یعنی مسئله کمک به افغانستان نیست، ولی در بن تعهدات باید جامعه بین‌المللی در قبال انکشاف افغانستان برای 10 سال آینده بعد از سال 2014 داشته باشه. آمدیم سر سوال شما که به طور مثال ایران و پاکستان چه اهداف را دنبال میکنه. بله، یقینا که ایران در منطقه اهداف داره و ایران نه تنها که در این طرف مرز خود، مرزهای شرقی خود اهداف را دنبال میکنه، بلکه در شرق میانه هم دنبال میکند. به حساب مداخلات ایران در لبنان، به طور مثال در بحرین، در خود فلسطین، مثلا در بعضی کشورهای عربی واضح است و اونا اهداف بسیار طویل المدت خدا که مسائل مذهبی هم است و هم یک سلسله مسائل سیاسی است، اونا را دنبال میکنه. ولی اهداف پاکستان اهداف استراتژیک است، عمق استراتژیک است بر پاکستان که ایران میخواهد که رقابت‌های خود با مخصوصا دشمن شماره که خود عبارت از امریکاست، یعنی امریکا را طور زمینگیر کنه در افغانستان که امریکا خسته شود و به حساب از جنگ بگریزه. اهداف ایران در افغانستان، ایران استراتژی ایرانی نیست که اونا بنیادگرایان یا افراطیون یا طالبان را به طور مثال کمک بکنه. اونا اهدافی را که در افغانستان دنبال میکنن صرف زمینگیر کردن نیروهای امریکایی است در افغانستان و همچنین اهدافی را که در شرق میانه دنبال میکنه تقریبا رقابت است که با امریکا و با دیگر کشورهای غربی داره. ولی پاکستان اهدافی را که در منطقه دنبال میکنه اونا عمق استراتژیکشان است در افغانستان که اونا باید خواهی نخواه شما پیشتر آرسه فرمودن که اظهارات پرویز مشرف، ببینید اونا بر نحوی کوشش میکنن که افغانستان در زیر سایه پاکستان موجود باشه. چرا؟ افغانستان یک کشور بسیار ضعیف است فعلا در منطقه و پاکستان ها کوشش میکنه که ایره من حیث یک عمق استراتژیک خود قبول بکنه یا به اصطلاح مردم که حیات خلوت بر خود جور بکنه و از اینجا پلان‌های آینده یا استراتژی آینده خود دنبال بکنه. در حالی که ما فکر میکنم اینا کور خواندن و غلط خواندن. افغانستان اون موقفی که در سال 1990 داشت امروز نداره. کشورهایی که در اطراف افغانستان موجود هستند با اون تفکری که 20 سال پیش بودن نیستن. خود جامعه بین‌المللی با اون تفکری که 20 سال پیش بود نیست. اثراتش، زیانهایش، ضررش جامعه بین‌المللی خودشان لمس کردن. تشکر آقای اتمر. دکتر صاحب، تاثیرات کنفرانس استانبول بالای کنفرانس بن دوم چه خواهد بود؟ طوری که دوستان یادآوری کردن در این شکی نیست، خب یک سلسله تاثیرات خود داشت در رابطه به اینکه کشورهای همسایه متحد میگردن که لفظند البته
من شخصا به عقیده هستم، لفظا متحد میگردن که بله ما در گذشته هم همکار افغانستان بودیم در آوردن ثبات بر افغانستان و حالی هم همکار هستیم، در آینده هم خود همکار بودیم. اما یک تفاوتی که داره، کنفرانس استانبول یک کنفرانس منطقوی است. کشورها علاوه از قضیه افغانستان در رابطه دادسازی خودشان هم احتمال داره که جر و بحث‌های داشته باشند، اما قضیه کنفرانس بن مختص و مشخص در رابطه با مسئله امنیت افغانستان بخصوص بعد از سال 2014 خواهد بود و همچنان جستجوی همکاری کشورهای مختلفی که در کنفرانس بن اشتراک میکنند از اونها تعهد گرفته میشه که بله در ما همکار افغانستان هستیم، هم از نگاه مالی، هم از نگاه نظامی، هم از نگاه امنیتی با حکومت افغانستان همکاری داشته باشیم تا ثبات به کشور برگردانیم. اما تاثیر آنچنانی باید داشته باشه که بعد از قطعنامه استانبول بازی قطعنامه در اونجا سر جر بحث شوش احتمال داره که یادآوری صورت بگیره، اما بازم خدمتتون عرض کنم که به او حد تاثیر 100% نداره که یک دستاورد بسیار قوی داشته باشیم که باز مطابق با قطعنامه یا تفاهماتی که در استانبول صورت میگیره باز اینا امو قضیه را پیگیری بکنن و هر کشور بیشتر تعهد خود در رابطه با مسئله افغانستان دوباره اونجا تذکر بده. او علتش هم است که هیچ کشوری نمیخواد که پالیسیش به خاطر منافع کشورش به خاطر آوردن منافع کشور همسایش قربانی نمایه و به همین خاطر هم است که توقعاتیم که ما برداشت ما هم است که از کنفرانس استانبول داریم، چون اهداف کشورها از ایران مشخص است، از پاکستان مشخص است، از سعودی و امارات متحده عربی مشخص است، حتی در این اواخر از چین معلوم است. اینا آدم میفهمه که در افغانستان اینا چه نوع راهکارهایی دارن و چه نوع سیاست‌های خارجی را دنبال میکنن و به همین خاطر نمیخوان در یک کنفرانس استانبول همه تعهدات و پیمانهای خود و همون چیزی که منافع ملیشان ایجاب میکنه او را پشت پا بزنن، باز بیان یک تعهد جدید بکنن و از منافع چیزشون بگذارن. دکتر صاحب شما از عربستان سعودی یاد کردید، با در نظر داشتین که عربستان سعودی تاثیر بالای پاکستان و طالبان دارد، چی نقش را میتونه در آوردن صلح در این کنفرانس آن هم در افغانستان بازی کند؟ با خدمتتون عرض کردم که اگر واقعا کشورها بخواهند، نه به او حدی که چون ما برداشتشان نیست که خب منافع عربستان سعودی در افغانستان یک نوع منافع است، منافع پاکستان دیگر نوع منافع است، منافع ایران دیگر نوع منافع از اینا مشترک نیست که کلشان دنبال یک نوع منافع باشن، فرق میکنه. اما منافعی که عربستان سعودی در افغانستان خواهان از اوست بیشتر چون متحد خوب با پاکستان است، طبعا هر نوع برنامه و پلانی که پاکستان طراحی بکنه به شکل از اشکال همکاری سعودی ها را میخواه و اونا در گذشته هم همکارشون بودن، مطمئنن که در آینده هم همکارشون خواهد بودن. او در این هم به خاطر عزیز که اینا زدبندایی که با ایران دارند همیش طرف پاکستان هم میگیرن به خاطر همون مسئله مذهبی بودن، سنی بودن، شیعه بودن و وهابی بودن. اینا هیچ گاهی نه طرف ایران یا طرف نمیخوان پاکستان ضعیف باشه در قضیه منطقه‌ای، میخوان همیشه دنبال پاکستان باشن و همکار با پاکستان باشن و به مو خاطر هم است که در گذشته هم حکومت عربستان سعودی همکار بوده، مثلا با گروه طالبان چون از طرف پاکستان مستقیم حمایت میشد عربستان سعودی حمایتش میکرد و حتی حالا رسما شاید نباشه، خب بالاخره به شکل از اشکال همی القاعده یا تاجرای شخصی است یا بالاخره مؤسسات غیر حکومتی همکاری خود داشتن در گذشته در موجودیت اسامه بن لادن و در آینده هم شاید همچین پالیسی و سیاستی را دنبال بکنن و ای که اونا هم یک تعهد بکنن اگر واقعا عربستان سعودی بخواد پایدرمیانی بکنه بین افغانستان و پاکستان به این متقاعد بسازن که داشتن یک افغانستان با ثبات به ضرر پاکستان نیست بلکه به نفع پاکستان است. میتونن تجارتشون اونجا رشد بکنن، میتونن از طریق سرمایه‌گذاری‌های مشروع در افغانستان سهم بگیرن و میتونن دمو تجارت و اموال امتعایشون به کشورهای آسیای میانه از طریق افغانستان به بازار آسیای میانه عرضه بکنن، اما در صورتی که یک افغانستان با ثبات وجود داشته باشه و این را عربستان سعودی بخواد به نظر ما یک میانجیگری فوق العاده خوب میتونه انجام بده. اما متاسفانه تا الان که دیده شده همچین میانجیگری اونها تشکر دکتر صاحب. آقای آرس، شما نقش عربستان در این کنفرانس چگونه ارزیابی میکنید؟ ما فکر میکنم که عربستان سعودی در جهان اسلام تاثیرات خود در تمامی کشورهای اسلامی داره
و علال خصوص در افغانستان اگر سعودی خود گوشه هم بگیره، مردم افغانستان میفهمه که سعودی به شکلی از اشکال در قضیه افغانستان دخیل هست و مؤثریتش هم یقینا برازنده است. اگر بخواین که در راه صلح در افغانستان قدمای برداشته شوند، اونا از قبل آزموده شده تفاهم با پاکستان دارن، میتونن که مؤثریت خود داشته باشن. ولی ما میخوایم به یک نقطه بسیار مهم دیگه هم اشاره داشته باشم. قبل از اینکه کنفرانس استانبول جور شود، ما باید یأس و ناامیدی را به خود راه ندیم. گرچه مردم افغانستان به حق هستند که امی یأس به خود را بیتن، به خاطر از اینکه در طول 10 سال متعدد کنفرانس های را دیده که بی نتیجه بودن. بله. یا به حق هستند، ولی شرایط امروزی بعد روز فرق داره. چی تفاوت پیدا کرده؟ ما به شما تفاوتش میگم. ما موفقیت کنفرانس استانبول پیش از تشکیلش به شما میگم. بفرمایید. شما ببینین تا امروز بسیار چیزا مستور بود. بیانیه چند روزه پیشتر جنرال مشرف و خواسته های که ما معقول میگیم و اونا برای خود معقول میگن شما شنیدین. سخنانی یا ابراز عقیده سفیر لندن دینشو شما از امواج طلوع شنیدین، موضع گیری و موقف گیریش. سخنانی آخری میرمن کلینتون که امروز از صبح در هر ساعت خبری رادیوی آزادی پخش کرد، جالب و نو بود. راجب املا مادمار صحبت میکرد و راجب برحق بودنی یا عینی واقعیت بودن شورای کوتا اشاره میکرد. این سه گپ در این مقطع اساسی که اوج کنفرانس استانبول تشکیل میشن تبارز دادن، این تصادفی نیست. بله. این پلان شده است. اینمی وضاحت هایی که در این سه رهبر در سخنانش مزمر بود، خودش یک قسمتی از کنفرانس استانبول روشن ساخت. یک دو نفر همسایه که در دی و قریه هم اگر با هم اختلاف داشته باشن، از او کده که موضوع در بطنش باشه و با هم مخالفت میکنه، بهتر اوست که ای را با هم مطرح کنن که اصل هدفشان چی است تا یک رای حل برای زو چیز شوند. یعنی کنفرانس بون به یقین که استانبول بسیار معذرت میخوام که به یقین که مهم کنفرانس است و اگر ما فکر کنیم مردم افغانستان به جز از امی دو کنفرانس استانبول و بون امیدواری دیگری هم ندارن که به او بیاندیشه یا انتظاری از او را بکشن و ظاهرا ماحول سیاسی منطقوی و جهانم طوری وانمود میشن که امکان داره در این دو کنفرانس پیشرفتایی که قبلا موجود نبوده. تشکر آقای رئیس. آقای عدمت، دولت افغانستان چطور میتواند از کنفرانس بن دوم استفاده موثر کند تا بالاخره در افغانستان صلح و ثبات جا به جا شود تا بالاخره حاکم شود؟ یک مسئله که من میخواستم ادامه بدم سر کنفرانس استانبول. بله بفرمایید. وی بود که در کنفرانس استانبول آجنداش یک ماه پیش یا 2 ماه پیش یکی از آجنداش مذاکره با مخالفین هم بود. یعنی این در آجندای کنفرانس استانبول شامل بود. ولی حوادث اخیر نظریات یا به حساب طرز تفکر دولت افغانستان تغییر داد که سر از او تماس نگرفت. ولی ما یقین دارم که در کنفرانس استانبول روی مسئله استراتژی صلح به صورت خواهد گرفت. قسمی
آرس فرمودن مثلا گپایی که کلینتون میگه و گپایی که از مطبوعات میبره معنای گپایی است که ما با مذاکرات صلح معتقد هستیم و یک پروسه صلح هست و واقعا بر افغانان لازم است که بالاخره هر جنگ به صلح باید بره و یک استراتژی است باید افغانستان در این قبال یک استراتژی خود داشته باشه. آمدیم که آجندای کنفرانس بن چی خواهد بود. شما ببینید آجندایش قسمی که قبلا من خدمت شما عرض کردم تعهدات جامعه جهانی است. اینا مربوط به می بازیکنان افغانی است که اینا برای کنفرانس بن چه قسم آمادگی های دارند، یعنی اینا چه قسم پرزنتیشن میکنن کنفرانس و دونرها را یا کشورهای کمک کننده را یا جامعه جهانی را به این قانع میسازند که اونا کمک‌های خود را برای سال بعد از 2014 مخصوصا انتقال مسئولیت‌های امنیتی است تا سال 2024 و همچنین در سایه انکشاف. افغانستان تنها یک مشکل نداره، یک مشکلش مسئله انتقال امنیت است و مسئله دیگهش انکشاف است در افغانستان و دیگه مبارزه های تروریسم است. یعنی 3-4 سکتور بسیار مهم است که ما درگیر از او هستیم. اینا بازیکنان افغانی باید اینمی استعداد داشته باشند که برای جامعه جهانی در کنفرانس بن اینطور آجندای داشته باشند تا که اونا را قانع بسازند و قائل بسازند و متحد بسازند که کمک‌های خود ادامه بدن و اینا هم صادق باشند تا از او کمک‌ها به شکل درست استفاده بهتر بکنند. تشکر آقای حتمن. دکتر صاحب، فرانسه طرفدار آن است که یک سازمان امنیتی در آسیای میانه ایجاد شود تا بالاخره و توانایی اجرا داشته باشد که آن کشورهایی که تروریسم در خود جا می‌دهد و بالاخره تروریسم حمایت میکند اینها امی نیروی نظامی بالای و فشار وارد کند تا بالاخره دیگه کشوری کار نکنه. آیا چون این چیز امکان دارد یا خیر؟ ببینید چیزی که شما گفتین اگر فرانسه بخوایم چه یک نیروی امنیتی را در آسیای میانه ایجاد بکنن و کشورهایی که در قضیه تروریسم یا تقویه تروریسم زیدخل هستند بالای از اونا بالاخره فشار وارد بکنن که از همچون عملکردشان دستبردار شوند. اگر قضیه مربوط به آسیای میانه است، خب فعلا در آسیای میانه از امو امنیتی که لازم است برخوردار هستند. کشورهایی که در آسیای میانه واقع هستند امنیت دارند. گاهی که در کدام یکی از دو کشورهاشون ناامنی‌های ایجاد میشه اما مقطعی است، زودگذر است، هیچ تاثیر بالای حکومت‌های و روان مردمشان نداره. اما ای که او کمیسیون یا امو سازمان امنیتی که در آسیای میانه ایجاد می شود و چه تاثیر بالای پاکستان و کشورهایی که در قضیه افغانستان دخیل هستند چه تاثیر خود داشت، برداشت ما است که هیچ نوع تاثیری نخواهد داشت. به خاطر از این وقتی که شورای امنیت ملل متحد نمیتواند که اثرگذاری خود داشته باشد در رابطه با کشورهایی که بخصوص پاکستان در قضیه افغانستان دخیل است، او را از همچه عملکردشان منحرف بسازند. اما چطور میتونه یک سازمان کوچکتری از سازمان ملل متحد کرده باز بتونه یک دستاورد مثبتی داشته باشه؟ چرا فرانسه چی فکر میکنه؟ چرا فرانسه چون این طرح را بیان کرده؟ خب یک طرح بیان کردن، امیدوار هستند که ما بتونیم از این طرح، اما اگر یک پیمان امنیتی منطقوی سازماندهی شود و در او باز اجندهش مشخص باشه، تعریف‌ها مشخص باشه و دیگه هیچ نوع دیپلماسی و پالیسی و معامله‌گری را در نظر نگیرند، واقعا کسایی که میخواهند منطقه را بی‌ثبات بسازن و تروریسم در اونجا مثلا تمویل بکنن، بالا از او فشار نظامی بیارند، اقتصادی بیارند، حتی قطع رابطه دیپلماسی و سیاسی را انجام بدن، طبعا تاثیرگذار است. برداشت شما است که گذشته زمان ایران نشان داد که وقتی ما فکر نکنم که یک سازمان امنیتی که بخواد در منطقه و هم در آسیای میانه ایجاد شود باز او اثرگذار باشه بالای کشورهایی که فعلا خود یک تاز میدانند، فکر میکنند که در قضیه افغانستان دست بالا را دارند و میتونند که جامعه جهانی را بالاخره سازمان ملل و حکومت‌های غربی و امریکا را یا یک دور بزنند. طوری که شما دیدین در مدت‌های گذشته پاکستان هم چیکار کرده. ما همیشه از پاکستان یاد میکنیم، پاکستان هم میگیم این کده آن کده. یک وقت یک کسی ما انتقاد کردیم بالایشان که کشورهای همسایه در افغانستان دستشان دخیل است، بالاخره میخوان در افغانستان و ما آدم یک گپ بسیار جالبی زد. یکی از کشورهای همسایه دورتر بود
گفت هر کشور میخواد در یک کشور دیگه مداخله بکنه. حالا شما چه فکر میکنید؟ در کشور ما کس نمیخواد، اما مردم ما نمیگذاره کسی را که مداخله صورت بگیره. اما متاسفانه خب پاکستان میخواد اینجا حکومت داشته باشه که بیشتر دست نشانده پاکستان باشه، اما این ارتباط میگیره به حکومت افغانستان، به مردم افغانستان که نباید به هیچ کس اجازه بدن همچین حکومتی را اینجا ایجاد بکنن. علت ناتوانی‌های حکومت ها در افغانستان به خاطر آوردن نظم و ثبات یگانه چیزی خصوصا در حکومت فعلی سیاست خارجیشون تا هنوز روشن نیست. یعنی حتی اما کشورهایی که با افغانستان دوست هستن میخوان واقعا از نگاه نظامی و امنیتی با افغانستان همکار باشن، یک روز تعهد میکنن، روز دوم گیج هستن، نمیفهمن سرگردان هستن که واقعا به تعهدشون پایبند باشن نباشن، چون سیاست‌های خارجی یا سیاست‌های همکاری‌های نظامی امنیتی افغانستان همیشه متحول است، روی یک محور چی نیست. تشکر مهمانان گرامی از حضورتان در برنامه. بینندگان محترم تشکر از شما هم. تا برنامه بعد شما را به الله یک تا می‌سپارم.